از چند روز قبل برای این سفر کلی برنامه‌ریزی کرده بودیم. کلی هم براش هیجان داشتیم. چون هم قرار بود به جای یک شب 2 شب کمپ کنیم و همین که قرار بود اولین تجربه قایق سواریم رو داشته باشیم تا بتونیم بالاخره از اون قایقی که خریدیم یه جا استفاده کنیم و ببینیم آیا خوبه یا نه. I'm tired of feeling all FOMO, babe. I don't even care if we stay home. Put our to-do list on ice. We crank the AC to 79 and make a little island ride. اینجا هرچی جلوتر میرفتیم مه غلیظ‌تر میشد. راستش اون موقع فقط از منظره لذت میبردیم و دلمون میخواست بپریم وسط اون همه مه. ولی واقعا نمیدونستیم همین مه قرار وقتی به دریاچه برسیم همه چیز رو عوض کنه. بالاخره رسیدیم به دریاچه. راستش از نزدیک حتی چیزی که تصور می‌کردیم هم خیلی قشنگ‌تر بود. ولی مه انقدر غلیظ بود، هوا انقدر سرد و بادی بود، همونجا فهمیدیم که اصلا نمیتونیم امشب اینجا کمپ کنیم. برای همین با کلی ناراحتی تصمیم گرفتیم یه دریاچه دیگه این اطراف پیدا کنیم، جایی که هم هوا بهتر باشه، هم بتونیم شب اونجا بمونیم. انگار تو رویاییم، انگار توی خواب داریم قدم. واقعا مثل وهم و خیاله. میدونی با اینکه مجبور شدیم برای کمپ یه جای دیگر رو انتخاب کنیم، ولی انقدر اینجا قشنگ بود که موقعی رفتن فقط یه فکر توی سرمون بود: فردا دوباره برمیگردیم.
قطارم داره کایاک سواری. قشنگ میتونستیم یه قو بگیریم و که باید بریم تو آب بشیم. چطور بود؟ راضی؟ درست بزنی سرعتش مورد علاقه خیلی خوب. و ما که دوباره راه افتادیم سمت همون دریاچه دیروزی برای دیدن چیزی که مه از همون مخفی کرده بود. بریم که کشفش کنیم و روی دریاچهش کایاک سواری رو تجربه کنیم. راستش اگه نظرمو بخواین راجع به کایاک سواری، فکر می‌کردم بیشتر هیجانش جذبم کنه، ولی چیزی که اصلا انتظارشو نداشتم آرامش عجیبی بود که وسط اون دریاچه حس می‌کردم. صدای پارو، صدای آب. اگه تا حالا کایاک سواری نکردی، به نظرم یه بار امتحانش کنید. شاید مثل من بیشتر از هیجانش عاشق آرامشش بشید. In my heart, in my soul,
You're the light that makes me whole. Every breath, every dream, baby, you are all I need. I've walked alone through lonely nights, searching for a guiding light. You came in and changed my world, stopped my heart from being curled. No more sadness, no more gray. You turn my darkness into day. You calm my storm, you heal my pain. With you I'm never lost again. No one else can take your place. You're my forever, my embrace. You are my everything, my joy, my peace, my melody. All my days, all my nights, you're my reason, my only light. You are my destiny, my heart belongs eternally. Through the rain, through the wind, you're my all until the end. When the world turns cold and wild, you're my shelter, you're my child. Every smile you give to me makes my life complete and free. I promise you I'll never leave. You're the air I breathe. You calm my storm, you heal my pain. With you I'm never lost again. No one else. سلام به همه دوستای قشنگم. ممنونم که ویدیوهای منو نگاه میکنین، برام کامنت های قشنگ میذارین. امیدوارم که منم بتونم اون انرژی خوبی که از تمامی لحظاتم میگیرم و مناظری که میبینم، اون انرژی خوبش رو با ثبت کردن ازش و گذاشتن اینجا برای شما بتونم به شما انتقال بدم که شما برای هر چند لحظه کوتاه هم که شده حالتون خوب بشه، از تنش و استرس کمی دور بشین، یه ذره غرق این طبیعت زیبا بشین، غرق آسمون، دریاچه، کوه، محو این زیبایی بشین، حالتون خوب باشه. مثل من که حالم خیلی خوب میشه. این گریز کوتاهی که میزنم و میام به طبیعت حالمو خیلی خوب میکنه. در کل ممنونم که حمایتم میکنید. منم براتون کلی با انرژی ویدیو میگیرم و برای شما میذارم.